در این برنامه آمدیم به قسمت بالای کوه که به شما عزیزان نشان بدیم چه قسمی گنجشک‌ها را هدایت میکنند به سمت دیوار. دیوار گنجشک یک دیوار ساده است که حتی گلولای هم ندارد. شکار گنجشک‌ها تنها قبل از بالا آمدن آفتاب امکان پذیر است. به چه خاطر آمده اینجا؟ گنجشک نکردیم. نه از سلمانی برآمده بودم و به طرف شهر میرفتم که بیژن زنگ زد و گفت شهرام خبر داری؟ گفتم نه از چی؟ گفت وقتی گنجشک خوری است. گفتم چی میگی؟ حالا چی کنیم؟ گفت خدا برسان من دیگه چیزایش تنظیم کردیم. گفتم خیلی آماده باش که آمدم. سفر خدا با سفر شروع کردم. در راه که میرفتیم موتر کاکا سفر یک بار خراب شد، یک بار تقریبا نیم ساعت در آبندی بند ماند و یک بار دیگه هم در گوشت فروشی ایستاده شد. برای همین سفری که از صبح آغاز کرده بودیم به شب ختم شد. وقت خانه رسیدم دیدم که بیژن همه چیز آماده کرده و باید شبانه به دیوار گنجشک میرفتیم. حالا شاید برای شما سوال خلق شود که دیوار گنجشک دیگه چی است؟ آیا یک دیوار عادی است که نامش گنجشک است؟ دیوار گنجشک یک دیوار ساده است که حتی گلولای هم ندارد و از گذاشتن سنگی بر روی سنگ دیگر به وجود می آید. انسان ها آن را می سازند تا پشت آن پود شوند و وقتی که گروه گنجشک‌ها به سرعت از بالای دیوار عبور میکنند توسط یک چوب بزرگ که دامچوب نام دارد و یک تور بزرگ که داخل آن نصب شده است گنجشک‌ها را به دام بیاندازند. شکار گنجشک‌ها تنها قبل از بالا آمدن آفتاب امکان پذیر است زیرا هوا سرد است و گنجشک‌ها می توانند ساعت‌ها بدون توقف پرواز کنند، اما پس از بالا آمدن آفتاب دیگر به شکل گروهی و با سرعت بالا پرواز نمی کنند. شاید شکار گنجشک برای بعضی ها بی‌رحمانه به نظر برسد، اما این یک حقیقت است که ما انسان ها وقتی گرسنه بمانیم به هیچ چیزی رحم نکرده و آن را می‌خوریم. اگر باورتون نمیشه در خود یوتیوب می‌بینیم که مردم دنیا چه چیزایی را می‌خورند. سگ، پیشک، مار، سنگ‌پشت، کرم‌ها، حشرات، قورباغه و حتی تمساح. البته علت شکار گنجشک امروزه شوق و علاقه مردم است، نه کمبود غذا. شکاری است که مردم رواج دارن، میان بعضی نفرها با شوق و بعضی به یک حالت دیگه میان نمیره گنجشک گرفتن، یعنی تور است و دامچوست و گنجشک میاد ولی برای ما علامت میته که یعنی گنجشک آمد پنهان میشیم در چشمدان ها اینجا که هست ما میبینیم که گنجشک پایین میره یا بالا میره، از اینجا ما میبینیم گنجشک گنجشک در بالای سر ما آمده. اگر مثلا در این منطقه که رسید با موتور بالا میگیم در داخل تور پر میشه. این دیوار برای خود قانون هم دارد. قانون اول، همگی باید سر خود را پایین بگیرند تا گنجشک هیچ کس را نبیند وگرنه بلند پرواز میکند و به دام نمیافتد. دوم، هیچ کس حق ندارد قبل از دیگران تور بلند کند یا سر خود را بلند کند وگرنه دوباره گنجشک‌ها را فراری میدهد. در فاصله های دور با زاویه های متناسب با دیوار 2 یا 3 نفر دیگر منتظر هستند تا با دیدن گروه گنجشک‌ها آنها را با وسیله‌ای که نام آن را ایلی میگویند ترسانده و به سمت دیوار هدایت کنند. آنها نیز سهم خود را از گنجشک شکار شده نهایی به دست می آورند. به چه خاطر آمده اینجا؟ گنجشک نکردیم. آره. گنجشک زنده میکنید؟ بله. یعنی شما از داخل تور میگیرین نمیمانین که شکارچی بکشش؟ نه بله. آفرین. تو بالا گرفتین کدام گنجشک؟ نه. منتظر هستین که بگیرن باز شما بگیرین از پیششان؟ بله. گنجشک زنده کردیم. ما آمدیم به قسمت بالای کوه که به شما عزیزان نشان بدیم چه قسمی گنجشک‌ها را هدایت میکنند به سمت دیوار. وقتی که گنجشک دیگه میاد از اون طرف اینی علاقه ماست ایلی. گنجشک را که در روی دریا میبینیم بود ما در سری از این سنگ میرویم و ایلی خود را همونطور نشان میدیم به گنجشکی گنجشک طرف دیوار بروه و داخل دریا نروه. وظیفه ما فقط این نیست. و اما من و بیژن، شکارچی ها برای من و بیژن تعدادی گنجشک دادند تا در این برنامه بخوریم و ببینیم که گوشت گنجشک چه مزه‌ای دارد. پس ما و بیژن ساعت‌ها تلاش کردیم تا پر گنجشک‌ها را پاک کنیم و آنها را بپزیم. زنبورهای زرد رنگ گوشتخوار هر جا می رفتیم ما را دنبال می‌کردند. کنار دریای خروشان و زیر درختان سرسبز را برای آشپزی انتخاب کردیم. بیژن برای پختن گنجشک‌ها دست به کار شد.
و برای ساخت دیگدان از 2 سنگ بزرگ استفاده کرد. چوب هم که در همانجا بود. پس آتش را روشن کرد. و روغن را به مایتابه علاوه کرد. برای آغاز کار گنجشک‌ها را در روغن داغ سرخ کرد تا کمی گوشتشان نرم شود. پس از آن در کنار امواج دلنشین دریا نشسته و پیاز را ریزه کرد. وقتی گنجشک‌ها را از روغن بیرون کشید، پیاز را به روغن انداخت تا پیاز هم کمی پخته شده و از حالت سختی به نرمی تغییر شکل دهد. پس از آن دوباره بادمجان‌های رومی را ریزه کرد و آنها را با پیاز پخته شده یکجا کرد تا آنها هم نرم شوند و یک لعاب خوشمزه به دست بیاید. آنگاه گوشت‌های سرخ شده را به لعاب اضافه کرد و گذاشت خوب حرارت بگیرد. رفت تا سالاد سبزی را آماده کند. برای همین چند تا بادمجان رومی را با بادرنگ و مرچ دلمه و مرچ آتی خرد کرد و در یک بشقاب چید. حالا نوبت میوه بود. به به، این میوه ها همه از محصولات ولسوالی ورسج هستند. خیلی شیرین و مزه‌دار. البته شفتالو هم بود ولی ما یادمان رفته بود آن را بیاوریم و بعداً نوش جان کردیم. دور از اشتهای شما عزیزان. و در نهایت من و بیژن برای نوش جان کردن گنجشک‌ها روی سنگی که در وسط دریا موقعیت داشت را انتخاب کردیم و با هم گنجشک‌ها را نوش جان کردیم. واه واه،
خوردن گوشت گنجشک چه مزه‌ای میده. جای همه شما عزیزان خالی. لطفا نظرات خود را در رابطه با شکار گنجشک در کامنت ها بنویسید و کانال مرا نیز حتما سابسکرایب کنید تا برنامه های جدید مرا از دست ندهید و با لایک ها و شیر هایتان از منو به جان حمایت کنید تا در آینده برنامه های جالبی مانند این برایتان بسازیم. تا برنامه دیگر، بدرود.